ای جانم، خب این بچه ها طفلی ها میترسن. سلام، میخوام راجع به خلاقیتی باتون حرف بزنم که باعث از بین رفتن ترس بچه های بیمار زیادی از دستگاه و تجهیزات پزشکی شد. نقطه تلنگر این خلاقیت برای داگ دیت طراح صنعتی دستگاه‌های اسکن ام‌آرآی شرکت جنرال الکتریک وقتی اتفاق افتاد که برای بازدید از آخرین دستگاهی که خیلی هم خفن بود به یه بیمارستان رفته بود. داگ اونجا با دختر بچه‌ای مواجه میشه که برای اسکن اومده بوده، اما به شدت ترسیده و به پهنای صورتش داره اشک میریزه. پدر مادرش هر چقدر باهاش حرف میزنن که دخترم ما با هم قول و قرار گذاشتیم این برای بیماری تو لازمه، اون دختر حاضر نمیشه که بره داخل دستگاه. از طرفی متصدی دستگاه اعلام میکنه که نوبت بیمارای دیگه داره به تعویق میفته و اگه لازمه به متخصص بیهوشی زنگ بزنن. اونجا داگ متوجه میشه که بیش از 80% بچه‌ها و حتی آدم بزرگایی که از این دستگاه ترس دارن برای اینکه یه اسکن خوب ازشون گرفته بشه مجبور میشن که بیهوش بشن و این خودش عوارض بسیاری برای بیمار داشته. از طرفی خیلی وقتا هم که متخصص بیهوشی در دسترس نبوده، بیمار باید میرفته و در زمان دیگه مراجعه میکرده و این سیکل ترس رو مجددا تکرار میکرده. اینجا همون لحظه‌ایه که داگ به چالش کشیده میشه. داگ دیت علیرغم اینکه چند سال برای این دستگاه چند ده میلیون دلاری وقت گذاشته بوده و این دستگاه به لحاظ فنی و حرفه‌ای شفافیت و قدرت اسکن بسیار بالایی داشته و حتی به جهت طراحی در جشنواره بین‌المللی طراحی تعالی که یه جوری معادل اسکار طراحی شرکت کرده بوده، از نظر بیمارها یه دستگاه وحشتناک شبیه چرخ گوشت بوده. اما داگ چی کار میکنه؟ داگ میدونست قطعاً بودجه کلان بازطراحی این دستگاه چند میلیون دلاری رو در اختیار نداره، اما از فکر کردن به بازطراحی دستگاه خودش رو محروم نکرد و این بار به هر چیزی که باعث کاهش اضطراب و ترس بیمار میشد توجه کرد. اون میدونست قطعاً یه ایده خلاقانه وجود داره که میتونه این مشکل رو حل کنه. دیتس در جستجوی نگاه تازه در یک کارگاه طراحی تفکر و نوآوری شرکت کرد و اونجا فهمید برای رفع نیاز مخاطبش باید به پژوهش‌های عمیق و میدانی در رابطه با کودکان بپردازه. برای همین به مراکز نگهداری کودکان، مهدهای کودک رفت و روزها و ساعتها با بچه‌ها وقت گذرون تا بتونه نیازهای اونا رو شناسایی کنه. از متخصصین حوزه کودک کمک گرفت تا به تحلیل درستی از شرایط بچه‌ها، نیازهاشون، ترس‌هاشون و علاقمندی‌هاشون برسه. توی همین پژوهش‌ها و در لابلای جستجوهایی که داگ می‌کرد و زمانی که خودشو در معرض ایده‌های مختلف قرار داده بود، بالاخره ایده اصلی و کاربردی به ذهنش رسید. برای همینه که ما میگیم وقتی میخوایم به یک ایده اصلی و ناب برسیم باید خودمون رو در معرض ایده های مختلف و پرتکرار قرار بدیم. داگ تصمیم گرفت که اون اتاق و دستگاه ام‌آرآی رو به شکل فانتزی های مورد علاقه کودکان تزیین و طراحی بکنه و با این کار یک شگفتانه بزرگ خلق کنه. و همین کار ساده. شرکت جنرال الکتریک هم این سری طراحی ها رو به عنوان سری ماجراجویانه دستگاه های ام‌آرآی خودش نامگذاری کرد. توی یکی از این طراحی‌های فانتزی کل اتاق شبیه زیر دریا طراحی شده بود و به بیمار میگفتن باید از یه پل چوبی عبور بکنی و خیلی مراقب باشی که تو آب نیفتی. بعدش میرسید به یک قایقی که بهش میگفتن بعد خیلی آروم روش دراز بکشی. در واقع این قایق همون تخت دستگاه اسکن بود و بعد بهش میگفتن که باید اونجا هم ساکت باشی و تکون نخوری چون ماهی‌ها ممکن ازت بترسن. و اگر همه این مسیر رو با دقت به حرفای ما گوش بدی میتونی از کشتی دزدان دریایی عبور بکنی و به گنج برسی. وای خیلی باحاله، فکرشو بکن با این همه تخیل باحال و فانتزیای قشنگ دیگه بیماری بود که از این دستگاه بترسه. حتی توی یکی از طراحی اتاق و دستگاه رو به شکل یک سفینه فضایی در آورده بودن که برای بچه‌ها خیلی باحال و جذاب بود. اونا دهانه دستگاه رو یه جوری تزیین کرده بودن برای کسایی که تنگ هراسی دارن یا از فضاهای بسته میترسن دیگه نگران کننده نبود. حتی وقتی دستگاه به خاطر فرایند کاری خودش میچرخید و صداهای بوم بوم و وحشتناکی داشت بهشون میگفتن این هم بخشی از این ماجرای فضاییه که قهرمان و نقش اصلیش تویی. داگ و تیمش بدون اینکه تغییری در فناوری پیچیده داخل دستگاه‌های اسکنر ام‌آرآی داشته باشند، صرفاً با نقاشی‌ها، تزیینات و استیکرهای رنگارنگ با هزینه‌های کم اما هوشمندانه و خلاقانه باعث شده بودند درمان بیمارها آسان‌تر بشه و ترس‌های اونها از بین بره. با این ایده خلاقانه داگ نیاز به بیهوشی برای خیلی از بیمارانی که ترس داشتن، بچه‌ها و اطفال به طرز چشمگیری کاهش پیدا کرد.
از طرف شرکت جنرال الکتریک هم خیلی خوشحال بود به خاطر اینکه نیاز به متخصصین بیهوشی هم کمتر شد و از همه مهمتر تعداد بیمارانی که در طول یه روز میتونستن از این دستگاه استفاده کنن خیلی بیشتر شد. داگ به خاطر بیشترین اثرگذاری تو زندگی بیماران تو بیمارستان جایزه طلایی ادیسون و جایزه CNMC مرکز ملی پزشکان رو در سال 2013 دریافت کرد. اما خودش میگه بهترین جایزه رو وقتی گرفتم که دیدم بچه‌هایی که از این سری دستگاه استفاده میکنن بعد از تموم شدن کارشون به پدر مادرشون میگن مامان بابا کی دوباره قرار بیایم و به گفته خودش این براش قیمت نداشته. داگ وقتی مصاحبه میکنه و از اولین گریه اون دختری که در مواجهه با این دستگاه دیده بوده خودش هم گریه میکنه و میگه این اتفاق یک دغدغه شخصی شد و خدا رو شکر میکنم که این چرخ شکل گرفت تا به این ایده خلاقانه برسه و این همه خدمت و کمک به بیماران جهان بکنه. میدونی چی جالبه؟ اینکه داگدی زمانی که دنبال روش‌ها و ایده‌های خلاقانه بود با گذروندن یک دوره در مرکز طراحی فکر دانشگاه استنفورد با مفاهیم طراحی انسان محور بیشتر آشنا شد. اونجا بود که متوجه شد ذات خیلی از سیستم‌ها و کمپانی‌ها عملکرد محوره، در صورتی که در نگاه طراحی انسان محور علاوه بر برطرف کردن اون نیاز مخاطب و مشتری باید برامون مهم باشه که براش یک تجربه لذت بخش خلق کنیم، وگرنه خیلی از این دستگاه MRI که داشتن کار بچه‌ها و بیمارا رو انجام میدادن، اما در کنار اون رفع نیازه یه عمر این ترس و تجربه مرگ باهاشون همراه خواهد بود. اگر میخوایم در کسب و کارمون رشد چشمگیری داشته باشیم و یک شگفتانه خلق بکنیم باید به مفاهیم طراحی انسان محور و طراحی تجربه توجه ویژه‌ای بکنیم که نقطه مهم و کلیدی این دو مفهوم همدلی کردن با مخاطب و مشتریه. یعنی اینکه در کنار برطرف کردن اون نیازش که وظیفه ماست و هممون هی میگیم اون مهمه بدونیم چه چیزی اون رو خوشحال میکنه، چه چیزی ناامیدش میکنه، ترس‌هاش چیه، امیدهاش چیه و علاقمندی‌هاش چیست. هر چقدر روی این مفاهیم عمیق بشیم به قله‌ها و دستاوردهای عجیب غریبی میرسیم.